نه در ازا شوخیه تکنه نه نسان کن اینا کاری فاطمه یک کاسه زیر کاسه چکار می‌کنی شما چکار اینو دخواهم بکسی ختم سلام ممنون سلام نظرات خوندی خانه شدتون؟ آره نظرات خوندم انگار که دلشون میخواد این ویدیوهاتون رو نگاه کنه اینا دنبالتون کنن گفتم والا به آقای سیمپور بگم من از دیشب تا این موقع نشستن همه نظرات خوندن خیلی ممنون از بینندگانی که اینقدر به فکر ما هستن عذرخواهی میکنن یا وقت بعد صحبت کردم و اینا حالا من تمام دلگرمیم شما بینندگان به کار خودم تا جایی که بتونم ادامه میدم یعنی تا جایی که در توانم باشه برای نیازمندان لباس حتی یه خوراکی چیزی نبردن براشون میبرم فاطمه خانم تو بیا تو یا خمونی او پشت سرش حرف بزنم تو جوونی خودم خوشش میآمد علمی هنوز خیلی بچه داشته بود دست بجره ناامید به خدا آدم نباید ناامیده بود دیگه چه خدا یه ساله بود الان زهرا سری سوق قیافه که دیگه خرجی نیوریسیم من هی مناسنه تیسفین زهرا راستی گفت سری کارگری اسلام کاری کنه نباید با خوش پیل بیاره وقتی چه پیل ندانش سنه بیاره وقتی چه اونم اونی چه کادر نه پیل مادر سنی هر گذشته یک کاسه زیر نیم کاسه هست نکنه خود با یوسف گیرین سر هم حمزه مادر نه امروز اومد تیم اونا راحتش مکو سرکار یوسف داری هرچه خوشونه زنده شکنه برادر من باید بفهمم چی کنه کوی یا خب برادر اصلا حالتونه پرسه چه تایید کنی؟ ساش داری داخل زنده مردم مکو حمزه لا فاطمه تقبل ما آیه ما چی بگیم ما خاصی خام نیست و ما یه پیرزن ما شاید آن رو ببینم 10 سال ببینم 10 سال ببینم عشانی خواهیم فیچی اولای کسی خطو داشته بود؟ والا به خدا یک اصلا به فیچ بچه نیسته مخواد دوشتر که باید حتما برای دوشتری کنی باید برای خود معالزه کنی تا منی بچه داری بویانه خب باید چی بروی؟ که آقای سیمپور دستش بنده های لباس لطی را بری بسی مردمو موقع میرسه کار که کارجایی که نه بسه میخرزه مخارز مونم لا ترس نیم باشد شو وقت برسیم شانو چی می خطو نه یه فیچی رو آل خطو بکنیم و مخصوصی خون نیستم ولی دارو تو بطه ما بوینم ما خوب من دشتی کنم من دونم زینب بچه ایشان نیست نوه تو نیسته حتما خطو یه نوه بچه خطو نیخه زینب هم بخواهم خیلی دوست داریم خوب هرچه بو خواهم نتیجهش آمده انشاءالله الله تامنه خرابتی خواهی لابات و همزه بگو ما کیت کاریم ما همزه بفچ بوی یه زای منه بوره دوشتر ری زایی ما همزه سدینو سیدندونه چقدر باب چرده
تنظر روش نبود تو ها باید خیلی عفونت شده مادر نونی چش کنیم بخور نه دندونشگاه این طرفش چقدر باد شده قرص چشت بشه بکنی ها؟ قرص چشت نه همین شربت سامی جلو درد اینه داره باز سرما خورده ای نه قرص چشت چرده قرص چشت بشه منزه اوله نداغ میکنه نیست دندونش اصلا سلیرو دندونش خیلی باد شده این ترسان عفونت کنیزی شو بویه خیلی نی بچه نه تو باید خود و خنزه بخیری ما هردی توی ما اولادی خیم بچه خیم شاید زابی زینب بشکنه بگی خوابم پیش بره بیلش تا داغ بوی خود عفونتش هم کرده بود عزیزم مادر بخرا من دل میخواد که زینه یا برادری یا خواهری یه چی داشته بوی اولین نام در نشوشتم اینه بجه طبعا اولین بشمون بیانه یه دونه بیروشی تا برو بخیر آمد برو همراه اولین بشمون خیلی باید تیلانده رو زنه دانده اینش خیلی بالایی تقریبا یه 2 سالی نمیدونی هرده من خون که تصادف کردم یه خود مشکل دارم یه خود بهتره اون نباید نامیدم امید داشته بود خدا پیگیر بود در فکر بود به فکر بود تا منیم خدا خوش کمک کنه میبینید یه دیش بسید که ما چطور رفتی خزینه شد پرداخت خدا براشی خوش بخواهی خداشی البته مادر یه تصمیم گرفتم شده ویدیو نگرام چون که بعضی بینندیالی گفتن حمزه داره خودنمایی کنه ویدیوهای سریعیه داره دروغی کنه اون هیچ دروغی نه آرما کسی بودم زنده من میگه نه این کمچی که همینطورا مشخصه اصفهان خیلی اصفهان والا با خدا با خون هیچ دروی خلافی نداشتم که بچه مستقیم یاد بگم ما خدایی پیغمبری همینطوری چه بسی همین خدایی نچسید سیت بریم باید باید مشتری داشته چند ایستی چه بخین نوشه بچه فونه داره نیچشنش آقای فونتی نیچش سیچ باد چرده فونه داره نیچشنش بخینم وقتن یک توفانه دیروز دیگه یک توفانه مادر همین بچه چند ماه بگی نباش چای درست بیده یونس زهرا هر دجی دان و ایسا فیت کانی اولی ایتنوری راستی گم مادر تو ترابیز اما که 10 بار تیگم یوسف با پیچ زندگیش بودی فاطمه خانه گی دخالت مکن از یوسف چه زنده ای نچه؟ یوسف نیسانش کوه نه کمک میچه نچه جهت رفت میزنی که من پرستویی چه رمز باید بی آخیر داداشی بویه یه کاسه زنیم کاسه دار نیستان داره یه پیای بارچشی دیروی کو او من هرچه پرسه میگه نیسان خرشونه چی بخاطر خرشونه دی؟ یه رای کاری کنه یونس چند رای کار چند وقتی رو نمی پیلش یوسفی سه رای ماشی بسونه سیش و درو مگه نمونم
چو بین دوز برده شو چو بین اونو الی چی؟ یونس باید یه همون یه ولایه ساچه کار چه ده همون بگه همون کار چه ده اون بیری بجرد خواهر یه مدتی کاری کنه بس چند وقت دایی زرا که آقا یوسف بود اشتا سکا بود سرکار اون هم را نودو یا پیاز هم واسه بیتی نه تا چی راش میگه تو نه تا چه وردی پی نوردی باشه دوا مخم کنار ایجا شو که اونی پشت خونه نساختم ما دوباره بخوام رنگ این یعیا بگم بیاد دوباره به اوش یکی سی یعیانو بردی سرکار کارشی کش کم کنار و فاطمه خانم دیوار نوردیم باید مولا با خدا یونس ست بیاری چنه یا چه بیاری چنه یاریش کارش هم دو چه تعطیلی کنم یعیا خوبه یعیا بچه خوبیه ولی یوسف مشناسه من هم میشم رفتای شد چه بیموریه خدا میدونه چه این مردمانه رو ما تنهی طرف داریشون نکن خدا یا نظر تبا نجاده من هم شهمت ستون بالاخره همیشه ما پشت کونیمونه یه روزه هم مجا این خوی خوش صوف بسیترین کارکنترین زرعنترین جاقوترین برای کاکی ما هیچ کمی که یوسف نیخوام اون خانواده خوش خراب نکنه یعنی دنباسی صبح زنی خواه زندگی خواه اجای اکری خوش خوب بزنده صبح یوسف یا بینی با 4-5 تا بچه یارو مثل مادر چی کنی که خود جواب من نه نه یه تو چه زمینه دیگه موسه صبح بیچه بچه نگاه زرعه کاردلی کن تامن نگاه یوسف میتردن بسید تا یه وقتی بینی خودی کار کردی مطمئنی حرفی نه زنی سوی بخیر مادر تروری مادر همزا شوخیت که نه من جدی گم فاطمه جدی دارم حرفی زنم نه شوخی چنه من بچه هم الان یه 35 سالی از ملت پست تخدی منی پایسی خرانی خدمی هم میخره یا شوره نوشه شما بیدیه کارگریش دست خدا کنه ما دوست نداریم زندگی داشتیم خراب خدا کنه حرفی چی ما زنیم یه صحبتی چی ما کنیم دروغ نه با خدا اومد دروغم بخواه یوسف زن چی نسته اگر زهرا بخواد چون خیلی نیست ادامه بده نیست بخوش دو جپو برا زنده رو بار کنسی خوش از زهرا بخواه یه چند قردی کنه هم روشی هم برا زنده فهمو یونس زن نیخواه چی هر زن نیخواه همزه ایسا سال که یونس هم یعیا بیشتر بود یعیا زحمت و یونس سنگین آقای فهمه یونس اون بسط یونس هم چند وقت خونه زنده ایشه بل چی بیاره بیستر کار در تیوه لاره کار کنده میشه گاوی لاره کار چند باتا میشه کار نان رو با از انجام سنگ بیا برن من فیروز زهران نیستی نکنه ناگینا رازونشون میدن سر خیلی اصلاح چه من با برن اون برن سراغش هوا خوبیه چنین تو ما خزانه چه بخیر بیار شروع جرو بوید نی غیبی بزنی اما صابونه بدون ایده شوانه چه بجرده واقعا خوندن جسیم بزنم بیا بفرما سکینه سلام خوبی؟ سلامتی؟ خوبی؟ حال خوبی؟ سلامتی؟ سلامتی؟ سکینه پایستی چه چشمتیه؟ بیا تو سچینه خانمی یا؟ یک گفته؟ سچینه سچینه سکینه خوبی؟ دلو میرو خوبی؟ حالا خوبی؟ سلامتی؟ سلام خوبی؟ خوبی سلامتی ممنون بیا همون بیا بیا بفرما بیا رو بشین سچینه خانم خوبی؟ دست در نکنه سلامت بود قلم رفتنه؟ تصوری داشتیم زیجل خراب بی لا دورم گار گفت رفیق دوره بی گفت که ما چی کنی خیلی من گفتی مریتی یه تصوری که ما چی مکنی
سکنایی چود سرد این برانه شاخ خونه داشتی سکنه که خونه یوم خونه تو زینب شوهرم بگم چه رد لاخر مامی بچه ها رفتیم بیمون یه خرابه یه دیگ مرده یوم آوردم و یه تاوری سیما زاره چه سیسنومه ما بگوی رفتیم درمونش بیدیم تاشتوش و هم یه تاوری سیموش بیا خاله بیارم گفتی ارتایی زینب شما بری تو خاله داشتم بیارم یکی بنده خدای بردش لا با سراغ شبیه اونم میخواشان بیاری بشین همزه بخواه بشینه بشین یه چوی بشین نسل درمه اصلا سچینه ای چند وقت تیمانو مهگیرین خدایا پس سچینه چشمی تو بگیره دومم باشون مچرده دیما هم نرستیم چکنیم ده رفتیم سیسه به تو چه مزه نیست ایستتن نمیم و کره ویل چه درنم بشین بشین به چوی بری تا ما سچینه ما نشند یومش میلوته زینب رفیق زینب بی آخرش هم گفت زینب آخر چند بار باختون ما تیختون بیدو میرد خوبه مسافر بریم تو و میره تا چه لردی رو من؟ انشالله چه خوبه بزنید الله ناراحتم چه دی ما رو قرار یه خانواده این برم دنبالشو بگردم یه وقت کردم و چیرم چادر یارم خدا شکر دی خوستیم شوام پیمی زفر زینه سارا جواب بوده رفتیم بیرونش میرش نیری بی رفت سخت و هم زاره خوشم برو صابونش و جیرش دید بچه نباست منونش بود بچه نه آره خوش حامله نه بخواه اونو خردم ما چوی خرید بسیار سه خانه چوی رفتیم مونه اون شونه خوشی ملت سارمون هم باز خراب شد هم نشست قابل استفاده نبیچ باش خیلی شدید بی ما بودن الان تاق خرابی کنه اصلا ما خبر نیاشتیم چه نگفتم زینبی رو نیاییم اینو سه چی نفت نباید بیمه ما بگفتیم؟ نه هم نگفت چه ایده ده فیلمرداری و فیلمش اجرو بدیم شومتای مومد چه هم کمچ چه هم خدا کمچش کنیم سه چی نه رو نداشتن؟ چی نه؟ چی نه؟ داشتم نچه داشتم فیلمرداری چه خدا خبرین داخلی باسن هم بزرگی منه نیسته اصلا خیلی ناراحتم چه دید خیلی به دردی ما خردی زینبی من خونه تون باز سچینه خبرین داخلی باسن هم تی بیناسی شد چوی فرد سر او دا روی قلومه دارم؟ نه درستی لایه چیلی دیرم مشون تا ببینم سایزشون نیستن یا نه دست در نکن نه خود اینی دیما یه پالتو سیسته چی نه؟ سه چی نکنش من اندازه ده چه سردت نه بود؟ شاد و بستدیم نه نهارمون نیستید حالا سی او بچه تو ای شلوار و یه جمعه جمعی هم نهارم بیا نیم سلام نه باید درامو شوستش بکنم هی درامو شوستش بکنم سشنو نکنم حالا یه چند تا چه لباس نسی سچینه خوبه روزم سچو چیدم سیش خوبه بلیز و اینه هستن سیش خوبه شلوار و بپوشه شامل بپوش سرده نبود خیلی نه بپوش بیا این هم هسته شاخ تو بایسته نیرن باید میره تو دوا کنی پای تو کنی باش دوا چردی؟
هم دیوانه چلی هم ایتونه قدر نو من سچونه خیلی تعریف پیچه گون مادر ولی اصلا سوال از میپرسن درباره پدرش مادرم خوبه مثلا ولی لباس لیوسی لباس چه سچونه کوتاه بین لیوسی زینب دست در نکنه همسی خود داخلش لباس بپوشی ده نبی نه ده ترتشونن چیزی چه مثلا این بوی نبی بشین بشین خاله بشین هلا بشین تا این نهانی درست کنم تا چه خیلیم بخاطر خیلی اینه مادوری بشین هلا بشین بعد ری سچینه حتی سیتنا مسی ما بگو چه اتفاق سیمون رست مثل لغانه بسیار بخواهیم کنم من میرم دیگی اون چادر اسمونو یادم سیکده یا اون رو وقت نشرم صحبت من کنونه با اینجا زینب نیم یه خورشتی نبود فتنه بود اینجا زینب نمیرونش الا اجا اصاب روزی آبه ایدیم یارستی چون خواست این دورونه تب کری مثلا زینا عجیری بی başka şurası? Tabii arkası başka şurası. Ben de yürüyorum bu şu. اسمش سنه؟ شرمین؟ شرمین؟ شرمین خوبی؟ شرمین دوست نداره به آقا بازی کنه لحظه فرشو گفتی تو چادر دیو و بنده خراخ هزینه تی همونه داره نه تابرم نه دازمش نهاره نگرانمش لا خالت خرا نارن نبود سه زاماکو اجایتری تماواسی زندگی کنی این مادر خرم مزازه نیری مایچ نیری بیوی ما طالب کنیسی تم بش مادر Yine ne ceza yine su var. زانتونی بون دست در نکن Ayşe vazı sarmayı kıtır biri bete sonra söylüyorum. Ama şey cerde mağara işkemi. اینجا زینب نیم اینجا دیگه شمسو نه یه خورش لا نباید جلوه دی غنش پرو بنویسیشم این بوزیکی اونه به اخیره باید بشه سچین شروع باشه بوزیکی اینه اونو بچه این میکنه باشه بوزیکی ببینشون زینه وقت فداکاری کنه واقعا سمپل یاد جرفته میشه پلاستیک دار باش نتورینی یاران دوباره یاران باشه زینه یاره سی زینه اختارینی راستش نبیه اینه باید شا نگاه برادر دوست داره زینب خود راضیه دست زینب بعد نارانه بوجری نکنی باشه بچه زینب خوش راضیه Ders hali nere خیلی خدا خیلی ناراحت بیان سیتون اصلا نونستم سیتوری و بی وزید ما گریم شا خوبی لحظیتتون سی های بلا استدت رو سلامت خشومین هر کاری دست مو بیا آسه تو انجام میدیم سلامت مادر پته نیشینی؟ بله زینب بیا بیزون دندونه دردی کنی بشون میروده سرد آقا سرده سی دندونه دستن خوب نی سلام وقت سچینه رومی رو داخل مدرسه هم نیدی زینب؟ دیدمش ولی شرایط تصمیم نگو مثلا نگسی چی بدم بالمو چقدر؟ اصلا تصمیم نگو خیلی ناراحت و بیرون هم کسی رو بسر ما یه زومه دیون بیمونه لباست شو
یا بپوشش Kuşmuş, سرش nasıl dendümeş dikine sanki tuzlar. فاطمه خدا اون آقایی که چادر بود Ha, لازمش نداشته بود ja, det är zishtan. خانم Sakine. Zena beri, zena bir plan çeşitli ama libas asil bepuşeş. Dendümeş dikine. Yine ecelde duruyordu. Zeynep خون که تشتی زنم. میفهمی؟ یه من رای گوشت سرما رمش و دندونت تا دردیای نه. سرما زنم دندونت تا دردیای. هیچ لباسی تی پوشی اصلا هیچ حالیت نیابویه. تا که قشنگه. داخل می لباس خدا خیرش بده. یه طرفایش تمام. نمیشه دندونه. نده بری؟ ها برش. تا دندونه شده تا جلمه بخوابویه. انا بکشم. بنا داره. اینش بودی خدا روی پای نارسی دوستا بخیر. باشه تا میگه این برای میگه چیریل چه شاوردی؟ درست که ناسی نهار. زنم تی خریم؟ روزه چیری؟ باشه. آقای سمپور بله. من اگه ایرادی نداره من یه جایی کار دارن به زنگ میزنن و SMS میدن. حالا گفتم برم و بیام تا فاطمه خانم نهارش آماده کنه برم یه سری بزنم و بیام خانواده اینا. نه اگه ایرادی نداره برم وگرنه نه اگه مشکلی نیست نه، خانواده طوری هم نیست. حق دارن او خانواده درست کنه خود خانم بره باشه. نهار درست کنه درست راتو کن. هم جایه خب باشه بیا بری نهار بخیر. بیا با من نهار بخیر. حالا اگه نخورده بودم درست کنی بیا با هم. باش شرمنده سلام. خواهد دوری نیست تا خانواده درست بود باش شما تشریفی سلام سلام خوش بخشید خواهد تر شد؟ آره خدا رو شکر مشکلی نه نبود چه مشکلی سی خانواده پیش نمیره. نه چی نبود رفتم انگار که حل شده بود منم گفتم یه سری بزنم گفتم برم پیش خانواده اونا خوش اومدی. نهار ما درست بی. سلام. خوش اومد. دست در نکنه. زینب چی؟ زینب دندونش درد کنه. دندونش باد شده خونت شده فکر کنم. سرما آتیش نخورده. ها جلوش درد اومد بی جلو دردی جلوتش بی. یه سرما خورده اعلان دندونش درد. بیا باشی بیا. اونجا یوسف باد برخورد بند نشده نه دیتینه گو با خونواده شوی بستینه. دست در نکنی اینو یه گوزه چی نه تو گوه. نه دست نه به خدا. دست در نکنی برنز آوردی. ممنون. آنه سلام تمامه بیت آخو مرده نهار زینه برگی کسنمه آقای سنپور بزنم شکم تخمه چه تبری خیلی میرم فاطمه شو طرف که جنوه دردی کنه غذا آمد نه عزیز ما بری بیا یه نونه خوبی همون با این دست در نکنه شو دستشو برو خودش برو نهار میخواه خانم فراتر زنه بری که آمو کنی بخیر زنه بری عزیز دلم تکتازی نبرم نمونش دردی کنه زنه بری عزیزم بری خانم فراتر بفرمی
باد شده امروز خب تعطیله کلان سراسر تعطیله تا انشالله برمش هلو هم بیجالون سیت ببین اصلا دهنه نشد زون تو نه وی ساتم نگو نه راحت رو بود نه نظام نمیشم دردید تا من فاطمه برم پرسجو کنم خانواده پیروز کنیم والا بخدا من ناراحتم چی شد یه خود دیو کار کردم یه خود اون وسیله لیست نمیگوزه و چی و یه خورده دارم من مغازه یه خورده وسیله کنم برم چی کنم مرسه ایتی و چی بون بفهم بفرما نون خرید؟ بر نون خواهی بیا نون کنم بخرید؟ بیاوش خردیم نون خردیم خردیم ایگان اعتماد بزرگ ایگوی مشکوک چیزن و زندون داره تو چکار داره زنده اینا؟ ها؟ زنده ای تا خراب میکنی تو چکار داره زنده اینا چه خرابش کنم نکنمش بیا بشی آقای رسته خود بزرگتری بخواه تا یه دفعه نمیدونم یه فلسطین مادر بزرگینو بزنی یونس یا اسن سوینو زنشی خان اون پیچینو بیره اسفان نیسان بیا بشی بیا به خوبی اصلا وقت تو نشان کن اصلا اینو کنی اشتهایی این بچه ایده بشتی بچه اینو دست لنی بشتی یه دفعه نمیدونم مادر بزرگ بگو یوسف چیکاره که یوسف چیکاره که تو چیکار داره زنده ایمو با خودم باشی گام اصلا دخالت مکو ایمان زنده ای تا خراب نکن زنده ایمو تو خود زنده خود خوبه چه زنده ایمو خراب نکنم چش زنده ایمو خدا شرچی کنم لخه سخت والا سرمه سال داری سال داری تا مادر بزرگ حرف میزنی من بلی کنی رئیس ثانیه در و بیست رو من میره کوه کار نیسته کار نیسته خب بیا خونه داره تا جود بشینی زشتی بزرگتر تی نه بشینم تا آقا بیا بشی زنده ایمو خراب شدی یه دفعه به خاطر چند مادر بزرگ صحبت به خاطر ختم یا نه بس کنی دو خبرم بشین اتاق باش صحبت کنم همزه میخوام همزه نمیکنم خراب کنم یون تو همزه دوری چه تیگی بری یون تو همزه دوری یون چه تیگی بری تا دو من منو میگم من من گفتم سلایتی نکنی همزه سلام تو من تا کندا طرف همزه ها شرط بچنونه بعد کنی تو باشد تا بچنی فاطمه یک کاسه زیر کاسه تیز تو باشد تا بچنی خراب در اصلا اشتباه کنی غیر مثل زنده مردم دخالتی چش داداشیمه مثل زنده مردم دخالت مکو درسته چی تیره کار کنی مکو تو همزه تونی برو تو دست نداشته چی روز هر چی روز بزرگتری باز با یا زنده ای یه بار تا بیا بفهمم ته مادر بزرگ اینو هر دنبال میزنی خدایا بشی سه خونه زنده ای تا هفت دنبال نبود یا ما میدیم شما نیسان چی خاطره آقا که دام شد چرای رم میگم با نیسان با تازه اون سکتا دیگه با بود حساب دارم با بود صحبتی کنم اصلا خیلی مشکوک چیزه نیسان فروخت راست میگم نیسان فروخت دکیر نه والا چه دیگه داد دوش این سایت چه یه ساله داشتم پر پی بیاسی خرجی دیگه همین مردم چه ساله بیاسی خرجی پیل نوری الان خرج خونه آدر که رئیس چی سونی؟ نیسان برد نون فروتش نون چای شده ناش دیگه اتنیه یه چیزی انجام میده خدا دونه دارد سیکنه و همزه طوری نی بالاخره کار مردم هم انجام میدی طوری نی ما در کلی گم پیچ خونه آدر بود دیگه همسایه داریم حرفی دارن دنباله آیوسه یک کاسه زمین کاسه نیست چیزی داخل خونه بیکاری به هنر بشی ما الان خب کار جنوب بیانستان کارم انجام میدم میگرده میام تیغه در و 20 روزی هستم تیغه مادر بزرگ جگوی مشکوک چیزنه یه صبح خونه مادر میته داداشی می کار کنه داداشی می خیلی کار کنه نه تو هستی تی بود چون مادر بزرگ ما هم بوده نه ما کاری نه نه طوری نیستیم همزه یه تشینی آقا یوسف همزه که فقط بابتی لازم به تد خوب بود دارم با خوبی با رفتاری کنم زای ما خوبه با خوبی
یه چه کاریه؟ خاطر خطام زی آبرومونه بردی زشته یا یونس عجب بدونم مقصر یونه یه اصلا چه کار زنده ایشا داره باید خانه تومتش بزنه کاغذی بیام تو سی خیلی زیان خانه آده مردم دخالتی دی خاطر شما بخاطر چیه شما لیستی ماسو آزان راستی گو یه دنه باید سنشوش دراره آقا یونس ما اصلا ما چی کارش آده ما سیتیش خونه کنیم اصلا ما دوست مثلا لقد دست دارم مثل یه خاری با امام من دندون مزه یعنی چه؟ باید دندون هم مزه خوبی زیرم پوزم دندون مکن آخه تو مقصری چی چه رو دویتی کچ دوید برش بگو اصلا مادر بزرگ آقا یوسف با هم دست داره مادرم و یوسف با همه اصلا یه حرف یه تیزه محرومه پسرش بیاد چی تش گو رس سی و ایسوف کسی چه چه ایسوف ناراحت بویه قشنگ خوش بگفته مادر مثلا سی چه توری میگفته همزه هم گفت لیستی ماسو دو میسی بچه نام ساده دست من ندی چه؟ چه که نام رو بخونم به زنده این نه آمرزه بخوای باید برادر تیتونی کنی من ایرو بری کنی میرم اصلا این نیاسم یا مادرت بو یا برادرت بو یا نیچه به خاطری ما چی میگه زلوی دوبر خشم مریضه نگاهی نجم کن نه بری قشنگ بخیر بری دندونش در نه سیمانه همدیش یه سوسته دو تا بچه خرجشون نمیاریم یعنی آدم مدرسه شیفت یا شیفت نگه کاری کنه همزه همی حرف بزه مادر بزرگ نهاش من دست آقا یوسف مادر بزرگ نبا عبرت بگفته اینو خزاره دیگه شما ریان نه تو خود ناراحت مکن ولی زهرا سکون داد یه هنزه مبین اگر هنزه داد پایشانه چه آنی بینین آقا یوسف هم مادرشه یان یان خونن آتیشی زنم آقا یوسف بگه بارده دخالت یان خونت آتیشی زنم همی کل بته حقده هم بینه میگه نداد نیست نه آن بله بکنم زهرا آمد دلونی خواهش اصلا ناراحتی به چشم منونه تو آن شرایط خوبی نه آرمنچه ایران نیاسم نام زمستون منی بر نیستن ما باید بر برکوینده همی دو شده همه کلن چرانه خزینه همه چینه خونده اون سی زونی داره اینه شای؟ چی چرا؟ خود دوتی گم سی چه بتی گم ایگون دخواهم بکن سی ختم چه ختم به تومتر نزنه چی هر تر کامنتی نزنه دارین دارن نه بهتر بود خود دردشم بود فاطمه ای باید نیانی از شاید سر زیاره که ماشی منام پسر بودی نونو میگم سوالا یونس هر ره ایگه اصلا ماشین نداری دستش بنام پیان بخاطر خیلی رفتارش خوبی خیلی آدم خوبی بیوسو بخاطر رفتارش انا انجام داد ما تا توی قضیه نه آیلی بشید بیار خاله دلاشی اینو به دلاشی اینو آینده شو خرابی بود بخاطر پدرش رو بخواه کار اشتباهی کنه فاطمه اینی نه که اون یونس حالی رو بیارم زنبستنه خزی داری یونس باشه پسر بزرگی رو هزید راه اون وضعی سیزندیش هنگنا داره دیمه مثل شیر دی چی خواهی چی بخری آقا انزاتن خراب باش خشم طوری نی زودتر میادم فکر اصلا گام آقا یوسف مرسرمو بزنه دشمن نهار اصلا صفر نزم چرا شهر اونه شماره چی جوه شماره مشکوک چیزی من گوشی چی واقعا شفنم گنده میگه نخوام فروش من گاه جونه من اینکه خاموش نه کار نکنه اینکه خاموش فروش من بدون کسی خزی اونم نه آقا یوسف یا تومت مایزنه یکی شاه سودیتی بود من خونه زندگی کنیم سیچ مادر بزرگشان از اون خونه انداخته بیرون یعنی هر بیزنه سیش همونه از خونه بیرون کنه خونه ارزه خواه خونه سو هم در خانم خدا نکرده خدا کنه گفتم خدا کنه یه حد چی مایزنی دروغ بود اگر راست بوی صبح می خونه زندگی تن و تیسونه خیلی آسه زن این زن
زن شهری مثل روسانی چه هیچی مثل نادیده بجرد تمام هر چی که میریشی اینو اجرا شاید هم کم بیوری خونه چیزی قیمت نهاره من کنم معلوم چه زن داره چی تو برخوردی کنه انا آشوی چون برخورد نیکنه خدا خشش نیامه چی تومت بزنی همزه اگر اطاعت تومت چشم نبینی نباید بگو تومت نمیخواد هم میرم اصفهان کار انجام میدم 4 و 5 نه 10 روز نبره یه دفعه 20 روز یه ماه نیایی شاید یه کارده رفته من یه کارده شاید یه کارده رفته چه به ضررش بویه برو معلوم چه زنی سیره خونه زن داره چیزی یایان نمیشه دنبال خوشی بری سه هیچ یایان یونس بو نه آسان زی اومد و یونس یه توری فهمه نسخت نپایری شد اختخابی تیش خواستی اینو چی؟ یونس ایزانه را؟ با خاطر میه زی اومد نخواست یونس برای دنبالش چون با یونس حرف زمان گم تغییبش کنه را کوه یا خیلی زرنجه یوسف داداشی منه مادر بزرگم تشیتی مگون هرچی بگو رسی یوسفی گو همزه همیشینه تی مادرش درد دلی کنه فچی کنه مادرش مثلا مادرش همین حرف یوسف ازانه اگه شما حسودی یوسف کنه لا یایاب کرونه آیا یونس بو اشت خواه بیارو بشین همزه یونس بیارو بشون ناراته بیارو بشین بیا سلام خوب داری چطور نزش خاموش ازونه شما خردی؟ ها نایزه اینو برنزینو کدام نخدی؟ نخردیم آخرش بی هی نه خدی که خواهم برم میکنه از دار اینه روی است سرایت سیکنی تصراحی مادرش امروز اومه همیرو همزه خود جلوی تیشه یا آقای یوسف باش حرف بزن سی تنوتی فکر اون رفت و سیش گفت از این هستش لینا دندونش دردی که نستن ما خرد دردی بریه سن یه مریض خیلی بریه یا با هنگی تحتیل بیام از اون بخاطر همین مریضی به تیاب فکر کنم خیلی هاش مریض رو بینه سرما خیلی شدید بی نه بردیمش روز تعطیل ایران هم خمه روستان دکترش تعطیل شد وقتی تعطیل نیایه آیا نسبو اشتو خراب که بازن بزرگ اعلام در وقت زنده شرمونده تویم کنه کاری چی بمون نه شرمونده مثل به یقا گفت نام ویل کن زنده خطا بتاز من زنده خطا تا شکنی ما در بزرگ حتی اومه گفت شما سیت به صدا نیبوین من نوعی خوایم و میگو من سکنم زارم من دست خمه چد به صدا رو بوین ولی متی و هیچیش نگفتم گونه وقتی دوباره ناراحتش کنم یا اینو همه هیچی چی به نگفتم خالت دیکنی مادر زوج همه چی به خالت دیکنی نه طوری با زران میتونی نیتم میرو باسم زندگی لازم دوام مریض زیراتش هی آموش ازنه یا بخوان دعوا کنن اینو یه اصلا خوش از اون وقت ما موقع طالعه چه پدرش خم از دیت از خونه بیرون موچه مثل زوری اصلا اصاب ناره اونم بخوایی طوری بویه نیتم میرو باسم میدی بزنه میرم همزه میزنه میرم خومت زابوی زندگی یه تندی کل بیرم یه جایی یه کلبه یه تیخم یه جایی اینی کناسی بهتره تای طوری بویه هر روز دخت نالام بکباتم غامزه تخراب مادر بزرگ هر وقت یاری باید یه دوا درست کن نبود طوری نیست
بالاخره همیشه شبابی ما خوش اب نیمونه یوسف هم یه روزی دستش روی بود ولی چی تومت کسی میزنه و بریز بی از این پر کنی برین دکتر رو زن تو باش حرف بزن الان آقای یونس هم مثل برادر منه شاید مالی چه تصادف چه با خانوادهش تصادف چه اینا شاید مشکلی داشته بوده چه معامله چه کار حرف مردم داری چه حرف مادران داری همزاد باید برین دکتر باید بفهمید درد کوه چمونه باید بفهمید من به حامله نیبونیم درد منه تو به چه خیلی؟ خب وقتی مادر تیگه من به چه خواهم تو مادران داری تو با می خیلی زندگی کنی یا با مادران یا اذیت شکنی خب وقتی بیا من اذیت کنه وقتی بگی این نباتی رو بایستی چه؟ نیرم اذیتت کنه نیرم مثل روز بیا اذیتت حالا برین دکتر همزه در خانم هزینه دکتر خیلیه حقیقتی من هزینه آنترانی نارم میخوام رنده مثلا او دفعه ایتنوبی در خدا رو شروع بده کوی مدام کاجری کنم چه زندگی روزمره ادامه بدم که بخوام هزینه دکتر می‌بینم فعلا شایدش نیست در دو ما اصلا من ذهنم میزنه و صدا همین ذهنم خوش بود من دخترم چه فرقی کنه تو بزرگه بود یونیو بوی همزه یونیو بو الان همی ذهنم یه خواهری یا برادری خواهی باید داشته بویه امیدت دخترم نامین نبود خدا خودش الان او دفعه از خون از ساختمون اومه پایین با نردم رفتی برای اما از داری وجه تصادف هم چه دیگه چه مرد آسیب دیره الان بریم دکتر منیم 100% میدونم مشکل است کنیم مشکل از اونه ولی هزینه خاطر برن دنبالی کار من ذهن من هم نیزنه فعلا خیلی پیلی خواهی دویدو نره این کاری کنی حالا تا اون موقعش افت چی فعلا اصلا خود خود نکسی جریان برم یه وامی نیرونت یه وامی بسونیت یه جای دست سر کن یه غیر منیم تمونه تو وسی دنبال کار یوسف زون وسی حالا خانوادهش هم بخیر مثلمون تلخی بوی خیلی بره الان سکو امروز من بخونه تو دوا و بیت ستوری زندگیمون فاطمه شما زندگی من خیلی سخت مونده من خیلی پیلی خواهد از این نخواه وسیله وقتی تو نداری یه ما میسونه ماشیخ وسیله هل نداری چرا من خیلی جنون تابان تو دادی دار خیلی مال از زونه هایی که بسفم زاید خالقی که نیم من همینه میگم من زارا مادر بزرگ خیلی مثلا پیش بچه‌لش میکنه مثلا بگه زنتون گناه داره یا مثلا طوری ما یعنی همزه گسیتی شو بصدانی بود من نوی خواهم همزه وش گفت حالا تا وقت بچه داری ما و چی یا آقای یوسف طوری بچه زندهش من زینه برمی گسید واقعا نو بود واقعا آشور واقعا زنه داریم نید مادر بزنید راحتم چی بود وای کار از هم خود یوسف میگم از چه اهلی مادر بزرگ میریسونه چه آقا یوسف سیه نیست چه مرزته تیزن دیگه نظرم یونس نیترین خطی آیا اتاقی یه چیزیش درست کنین چه برای داخلی اتاقی خوش چه یه وقت بداره نخواهی تنه شاید بخاطر همه یه بویه سی چه قبلا اصلا آقا یوسف خیلی خوبی چه مرزی نومه بیرو
بعضی خواست کنه اینجوری میشمیمه. یعنی مشکلش مرزی نیسته بگه مثلا بچه خواهرتنه. نه منشوش هستم. از این دورش خیلی خواهد. نه مشکلی سیم. خیلی تارسی نبود. بگم زن بخش. ها؟ بخاطر رفتار شما زنگ زدم پلیس یا ورش یخنی خواهم زشتی. مثلا مخالفی کردم پلیس بخواه بیا داخل خونمون همسایه همسایه همه فهمه. هر خب. زشتی. همسایه نیبود الان کل معلوم چست اصطلاحشان نشناختنه. از اون تا هفت دنبالی مدراره. نه دندونه بهتر بیره؟ ها خواهده فیزش یونس اپاهمون بخش بشینی. آوازت خواب بخش شا بخشی مراد تو چنین. اما باش صحبتی که نمیگم تایش خشمونی. چه دیگه ازدام داریم بخاطر ما راه تو خودتون بینیم بخلا آن زندگی خودتو خراب میرم داخل این کوه شهری بینم چه دزنی چه نقد بدبختی و آواری چشمی خواه با روز نیفتیم چه دست دادن نکنیم بخش و یوسف درد برداشتی کنه. بخش بخش سلامت خشمونی. زرا خانم فکر کنم اینه دن پایت کنه. باینه نگویدی. نه توجهی اومدی؟ اینجا نمازی نویدم اینجا المو مزه شبیه همه. ها تو اینه لا باشو بد. اینجا خانم فکر اشتباهی نکرده؟ وان شو؟ ها. حتما اینا حس یعنی که ما همینه بود همینه که ما پیدا کنیش ابو عش فاطمه الان من دمپل من اشتباهی آوردن اونو بخابرن باش دست دهن نکنی. ای وای همزه استاد خط خوزی کنی استاد ما نه خوزی کنی. این شلوار تا درا تا بشورمش. خب چند اومد رو میری برو دست پا بارو برسی. منش برو رو چه بار نیارش. شیکنام نمون دای پیدا کنم نه کسی نی پردم زندگی شخصات کنم مستی خودم نگاه دخالت نکوشون. سی خودم تنها زنده مونه دوباره خراب کن. میترسم بشون. میترسم خوش مادرت با هم بیان خونه زنده مونه خراب کنه مثلا. سی ظالمی با. مادر که نامه دامونی که امضا که تا راستی نه اکنون که نه ساخت نظام نداری. ماری برش.
کار بود بودو زنه اصلا که تایی کاری چه مثل زنه اصاب داره یه خود از شعور نهاره داره من خونه من نباید دست بله همیشه رفتن راه خونه من حالا ببین ما 2 روز پیش مختونده ویدیو نینو بیننده لیترونه زیدن خدا رو شکر مدیوم همش طرفدار بوده الان هم به بیننده خواهشی کنم نظر در مورد یوسف هم تو کانال ما هم تو کانال خودش بده این حرفی که میزنم درسته یا نه من نگاه تو درست میگه من نگاه تو اشتباه کنی نظر بیننده هم ناراحت سیسی زندگیشون ولی اینش که بچه الان بیام خونه ایتونه کنه شوری نی حالا نه نظر لخوشی خونه سواد داره ما خواهش میام بیننده که کانال منه با کانال داداشی میبینه نظر خودشونه بیان کنه در مورد یوسف آیا این حقیقت داری یا نه نه چی راستی گو چی دروی کنه نظر بیننده هم خیلی سیم و مهمه بیننده گفتن حمزه اشتباه کنه ولی اصلا در موردش هیچ حرفی میزنه سری کن زاله میره خونت خیلی بری نگاه کنی زنه زره سری دکتر ها بچه به پایینمش خونت میکنه بزنه سرش میره بهتری بود خیلی دستشون باید برس 500 بخرید چه چش خوش بود سکنه الان خود تعطیله من ایسا تسرش کنم مامان نه این چیزی نیست چه بترسی ایسا بخوام سرش کنم ایسا بوشی دادم ایسا پیدا نی بادش فقط چرا خدا ایسا دوله نبیا نه بس نه دیگه دردش خوی کنه زینب نذاره دردش خوی کنه باید کنم چون دردی کنه نه مامانه سنیدو سامون خوب که خیلی سماریم سراغ خانواده پیروزم نه نظر منو رو سراغ خانواده یوسف پیروز سپامت بخمون اجرا حسابنا خوب صبر من در وقت نبیم تا صبح حتما 100% باید برم سراغ خانواده پیروز نه پاییت نه پاتا بیام زیر عزیزم خدایا تو مشکل همانه حل کن نه قشنگ بخواست تا خوب بره اجا خوب بره دردت خویو بویه نگاه سر اجا خوب بره دردت خوبیو بو سکوتی کنه دردت باشد اصلا مرا درش با ثواب ریم مدرسه امروز تعطیلی سوال هم باید با لباس بدی بره با لباس قری؟ سیزه؟ درس داریم باید ساده داره انتخاب
خیلی واسه که بانسیش برام نه همسایه همزه ها ناراحت نبود خواستیم این کارت چه میگم میخواد خالت زندگی چکنی طوری نیست ماما خانم درس لباس کنی نراره با لباس اینجا نه ایران داشته و ایران داخل خونیه همسایه ما بهشونی پرسن اگه لباس داشتن سیتی زورا باشه؟ ناراحت تا میرسم برم در فیلم بشورم همزه یه ولنده داخل که منسته چی در همزه ماما آمود تیته بیا بنابه آمود تیته عزیزم نه بیا نه سکو آمود تیته تا همه در فیلم بشورم بیا Fatima Fatima. یک خانه برم اشتباهی بردن وضع چومن برم شما برم سراغ ساده من ساده زمانه از خونه آدم اومد اصلا ما خوشیم ماشین نداری؟ تری و چل داری تو؟ یاره من و خوش ماشین داره با خوش یاره آدم
خونه سفونه لفتونه از خدا میره به رای امیدی اومد آبینا داره سفونه نه مادرش میخوای همه برات آدم باید بیام؟ نه مادر زینب بود ما برای سال میدم نه حواس کردی تو باز جوان میگیری اصلا هر سنوی نه زنه خانم برو داخل لباس سرده گردن چند باز چی بازی کنه هی باری کنه برو عزیز دلم